این پسر تک و تنها تو راه، پشتش دره، جلوش یه مدال میگذره، ولی این دنیا به کامش ذره نذاشته پیش بره کارش. همه جا براش تاریک خفست، مثل اوقابی که از توی قفس. حمالیامو کردم منم، از دور و بریام من ترترم، سرت درد گرفت بستم سرم جلو مسترس نگو چون مرد منم. اینجا ایران یا اتیاد سرا، رهبرمون داد به اتیاد رواج، تا جیک بزنی میری زن کلام با توم میره بهت جای نون و کباب. تو بیا جرت میدیم دست خالی، ما فرزندان کوروش اهل ایرانیم، گرفتن 4 تا خون کل ایرانو، شکوندن نه تا قلب ایمانو، با دی خریدن برج و ویلا رو، کردن روش بنجلیامون که نکرده گر رشد تو بیابون. شما بزرگید اما با پول، ما بزرگ شدیم اما با زور. اون فقط 16 سالش بود، نمیفهمید ریاست کیه سیاست چیه، شکنجه شد نفهمید عدالتیه که قتل عمدیه. امروز دوشنبه بود تشییعش، رفت دیگه حرفیه، پاشو خودتو بکن تخلیه، بگو حق اینه که خون نباشه سر سفره هفسینت. توبه اومده بگه نترسیده، من از هیچ کس ترسی ندارم، واسه آینده تصمیم ندارم، سیدی برام تصویر درار که حس به برده رسمیم ندارم. تو دنیا هرچی در چسبید برا من، جسمم شد با غمم تیم برابر، باید از بدنم 100 تیر در رفیقا شدن دشمن 100 تیم برا من. رفیق 100 بار مردم تو خودم تا یاد گرفته مرکار خودم بکنم، صدام بلند میشه رو خودم فقط شدم یاقی تا اونا نگام بکنن. در تو جلو ما یه شاخه گلن، نمیشه فکر فردا کنم، من وقتی امروز لنگ فردامم، یاد میگیرم صفر اونم جام پشت میک با حس بخونم، فایده نداره یه جا فس بمونم، مثل خرگیر تو دادن قسم اونم. فکر کردی من مثل اونم؟ نه من میمونم.